باور کن آزرا، اگه دلیلی وجود داره فقط بچه است. اگه ما بچه دار می شدیم هیچ وقت اینطوری نمیشه. اون دوستتو ببین مونا، چه جوری همیشه به خودش میرسه؟ اگه بچه دار شدی من مال تو، ولی اگه نه پس تو مال منی. آزرا اونم آدمه، اونم حق داره خوشحال باشه، نه؟ اونم تو رو دوست داره. چرا میخوای از داشتن بچه محرومش کنی؟